امشب در 24 مهلت 10 روزه دونالد ترامپ به جمهوری اسلامی. And we do have some work to do with Iran. They can't have a nuclear weapon. It's very simple. They can't have. رئیس جمهوری آمریکا میگه واشنگتن به زودی درباره سرنوشت توافق با تهران به جمع‌بندی میرسه. همزمان رسانه‌ها از آمادگی ارتش ایالات متحده برای حمله از 2 روز دیگه خبر میدن. ادامه شعارهای تند علیه جمهوری اسلامی در مراسم 40 جانباختگان در 10 شهر ایران با حضور گسترده مردم. و برگزاری نشست هیئت صلح غزه در واشنگتن با حضور رهبران جهان. ترامپ میگه اگر ایران سلاح هسته‌ای داشته باشه خاورمیانه به صلح نمیرسه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت واشنگتن تا 10 روز آینده متوجه میشه آیا میتونه با تهران به توافق برسه یا نه. به گفته دونالد ترامپ اگر ایالات متحده به یک توافق به گفته او معنادار نرسه اتفاقهای بدی میفته. در همین حال مقامات ارشد امنیت ملی آمریکا به دونالد ترامپ اطلاع دادند ارتش ایالات متحده از شنبه یعنی 2 روز دیگه آماده است حمله علیه جمهوری اسلامی رو شروع کنه. همزمان سناتور تد کروز به فاکس نیوز گفته خامنه‌ای و ملاها این انتخاب رو دارن که به زور برکنار بشن یا فرصت ترک قدرت رو بپذیرن. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد به ما پیوسته. مریم، به نظر میرسه که این پنجره زمانی هر لحظه داره بسته و بسته تر میشه و یک رویارویی محتمل و محتمل تر. فرداد همینطوره. تنش‌ها میان تهران و واشنگتن حالا وارد بسیار مرحله حساسی شدن. دونالد ترامپ ساعتی قبل که در مراسم هیئت صلح سخنرانی میکرد یک بار دیگه با لحن بسیار تندی به جمهوری اسلامی هشدار داد و گفت که ایران باید به توافق برسه وگرنه اتفاقات بدی رو خواهد داد و همچنین تاکید کرد که طی روزهای آینده یعنی تا 10 روز دیگه به گفته او مشخص میشه که آیا مسیر دیپلماسی به نتیجه میرسه یا گزینه نظامی اجرایی خواهد شد. ترامپ یک بار دیگه تصریح کرد که ایران هرگز نباید به یک سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه و از تهران خواست که به مسیر صلح بپیونده. با هم ببینیم بخشی از حرفهای دونالد ترامپ در این مراسم رو. جلسات بسیاری خوب دارن با همونطور که میدونیم مسئله ایران که الان نقطه تمرکز با نماینده ایران داریم مذاکره میکنیم. صحبت‌های خوبی شده و نشون داده دیگه 1 سال شده که نتونیم به توافق معنادار برسیم. باید یه توافق معنادار داشته باشیم و خب در غیر این صورت اتفاقات بدی میفته. باید معنادار باشه. رابطه خوبی با نمایندگان ایران دارن. فرداد این اظهارات در شرایطی مطرح میشه که آرایش نظامی آمریکا در خاورمیانه به شکل بی‌سابقه‌ای تقویت شده. استقرار 2 ناو هواپیمابر جنگنده ها و هواپیماهای سوخترسان به گفته تحلیلگران گسترده ترین تمرکز نیرو از زمان جنگ عراق در سال 2003 به شمار میاد. این تحرکات به ترامپ گزینه اجرای یک حمله گسترده رو میده در صورتی که مذاکرات به شکست بیانجامه. همزمان جلسات فشرده در سطح کابینه و شورای امنیت ملی در کاخ سفید برگزار شده که اینها همه نشان از این هستش که ترامپ در حال تصمیم گیری هستش که در واقع این حملات نظامی رو اجرایی بکنه و اینکه در مذاکرات اون چه که میخواسته به نتیجه نرسیده و به نظر میرسه که خامنه‌ای هم عقب نشینی نکرده. برخی منابع آمریکایی میگن که ترامپ هنوز در حال سنجش و تصمیم نهایی خودش رو نگرفته، اما شبکه‌هایی مثل شبکه CNN گزارش دادن که ترامپ ممکنه که تا آخر همین هفته تصمیم نهایی خودش رو بگیره که میدونیم ارتش آمریکا هم به گزارش رسانه‌ها گفته که از شنبه آماده عملیات خواهد بود و در اسرائیل هم شبکه‌های اسرائیلی گزارش میکنن که همه آمادگی‌ها گرفته شده که در صورتی که آمریکا بخواد حمله ای رو انجام بده اسرائیل آماده دفاع از خودش باشه.
باشه. در رسانه‌ها باور بر اینه که حمله به ایران قطعی هستش. حتی برخی از قانونگذاران جمهوری‌خواه در آمریکا مدعی هستند که تصمیم ترامپ برای اقدام نظامی عملاً از قبل گرفته شده. مثلا لینزی گراهام در یک مصاحبه با اسکای نیوز عربی گفته که تصمیم حمله به ایران از مدت‌ها پیش گرفته شده بوده و همچنین تد کروز تاکید کرده که رهبران جمهوری اسلامی باید عاقل باشن و یک انتخاب پیش رو دارن، یا از قدرت کنار برن یا هم به سرنوشتی مثل مادورو دچار خواهند شد. در همین حال هستش که در سطح مذاکرات هم با اینکه طرفین هم عراقچی هم طرف آمریکایی اعلام کرده که پیشرفت‌هایی حاصل شده، اما گزارش‌های رسانه‌ها حاکی از این هستش که اختلافات هنوز پابرجا هستش، اختلافات هنوز گسترده هستش. می‌دونیم که جمهوری اسلامی از قبل گفته بود که برنامه موشک بالستیک خودش رو قابل مذاکره نمیدونه، فعالیت‌های گروه‌های نیابتی رو هم گفته موضوع گفتگو نیست و همچنین غنی‌سازی صفر رو هم نمیپذیره و تنها گفته بود غنی‌سازی رو پایین میاره، اون هم در صورتی که ایالات متحده بخواد تحریم‌ها رو برداره، که میدونیم اینها همه از نگاه واشنگتن و از نگاه خود شخص آقای ترامپ رئیس جمهور آمریکا خطوط قرمز محسوب میشن. به نظر میرسه که همین شکاف‌ها مسیر توافق رو دشوار کرده و ما هر لحظه داریم نزدیک میشیم به تصمیم نهایی که آقای ترامپ امکان داره بگیره و رسانه‌ها میگن که امکان داره که این حمله نظامی با وجود حضور گسترده ناوهای هواپیمابر و همه کلاً آمادگی‌های نظامی قرار هست که به زودی این حملات انجام بشه، اون هم در همین هفته‌ای که ما پیش رو داریم یا در همین ویکند. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک. فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن هم به ما پیوسته. خانم پزشک، به نظر میرسه که وارد مسیر بدون بازگشت شدیم با این همه آرایش نظامی سنگین در منطقه و مذاکراتی که به نظر نمیرسه خیلی به شکل معناداری به نقطه مشترکی رسیده باشه. الان برای خیلی ها شمارش معکوس برای جنگ شروع شده. درسته، یعنی به نظر میاد که ما الان در آستانه اون جنگی هستیم که 47 سال طرفین هم سعی کردن ازش دوری کنن و هم براش آماده کردن خودشون رو و به همین دلیل فکر میکنم دست کم گرفتن اراده هر کدوم از این طرفین برای بقا از طرف جمهوری اسلامی در این جنگ و پیروزی برای طرف آمریکایی نباید این اراده رو دست کم گرفت. این دست کم گرفتن خطای محاسباتیه و میتونه تبعات خیلی جدی داشته باشه. در آستانه درگیری هستیم که همه جهان احتمالاً نظاره‌گرش خواهند بود. مسئله جمهوری اسلامی و ایران مسئله نیست که امروز در صدر اخبار باشه، بلکه مسئله‌ای که توی 47 سال گذشته بالا و پایین و کم و بیش در افکار عمومی دنیا بوده، در افکار عمومی غرب به طور خاص با یک برآیند منفی این همراه بوده و میشه انتظار داشت که خصوصا در داخل آمریکا اگر که این عملیات قرار باشه که موفقیت برای آقای ترامپ به همراه بیاره با استقبال بسیار زیادی مواجه بشه و اتفاقا شاید شیوه جنگ‌های آینده رو هم تغییر بده، شیوهی که ایالات متحده دخالت بکنه در آینده در جاهای دیگر هم تغییر بده و یک نمونه تازه‌ای ایجاد بکنه یا نه با شکست مواجه بشه و خب اون وقت اعتبار آمریکا در سطح جهانی خدشه جدی برمی‌داره. بنابراین به نظرم بسیار مهمه از اون طرف هم خب جمهوری اسلامی با یک خطر موجودیتی مواجهه دیگه، نباید دست کم گرفت اینکه اونها چه کارهایی خواهند کرد برای بقا. در همین مورد خطر ماهیتی و وجودی که اشاره کردید، این حرفای سناتور تد کروز به گمانم جالب هست. حالا میدونیم اون در کابینه نیست، در دولت آقای ترامپ نیست، ولی بالاخره سناتور متنفذی است در کنار لینزی گراهام. آقای کروز حرف از این میزنه که مقامات جمهوری اسلامی عملا در واقع اینو داره میگه که یا با زبان خوش برن یا با جنگ برن. به نظر میسه که مذاکره هم مذاکره نیستش که چیزی قابل توجه دستگیر جمهوری اسلامی بشه. ببینید اصلا روند مذاکرات مشخص بود. چیزی که آقای ترامپ داره میگه اینه جمهوری اسلامی یا اینی که الان هست دیگه نخواهد بود
و در واقع به زبان دیپلماسی تغییر میکنه، به زبان خوش و بدور از درگیری نظامی تغییر میکنه، میپذیره که یک بازیگر نرمال باشه و تبعات اون بازیگر نرمال شدن یعنی از رده خارج شدن یه بخشی از سیاسیون و نظامیای فعلی رو میپذیره، یا نه ما میایم و به یک نظام نرمال تبدیلش میکنیم. حالا آیا واقعا این خواستن برابر میشه با توانستن؟ این رو واقعا نمیدونیم و هر روزی که جنگ اتفاق نیفته احتمالش هست که جنگ اصلا کلا اتفاق نیفته و جمهوری اسلامی بقا داشته باشه، یا نه درگیری نظامی ایجاد بشه و تهش لزوما جمهوری اسلامی از بین نره. بنابراین من هم با شما موافقم که لااقل یه بخش متنفس و صاحب نفوذ و صاحب قدرت در ایالات متحده خواستار این هستن که وضعیت ایران و جمهوری اسلامی تغییر بکنه و به یک بازیگر نرمال تبدیل بشه در جامعه بین‌الملل. حرفای امروز آقای ترامپ در این شورای صلحی هم که درست کرده، چه در مورد غزه، چه در مورد ایران و چه در مورد خاورمیانه، نشون میده که یک چشم‌اندازی متصور واسه این منطقه و ایده هایی داره، ولی خب عملی کردن اینها رو باید توان ایالات متحده رو سنجید، یعنی به محک گذاشته میشه و همین الان فکر میکنم واقعا اهمیت داره، چون درگیری که در پیش روی ما هست و در آستانش هستیم اعتبار آمریکا رو داره میسنجه. یعنی الان آمریکا به عنوان کسی که میگه من ابرقدرتم یا قدرت برترم و میخوام این رو حفظ بکنم و آمریکا اول هست، یه همچین رئیس جمهوری داره میاد با جمهوری اسلامی درگیر میشه و اگه نتونه از پس جمهوری اسلامی بر بیاد، خب چین داره نگاه میکنه، روسیه داره نگاه میکنه، بقیه جهان داره نگاه میکنه و اگر اینها میخوان نهادهای جدید، اتحادهای جدید، رویکرد جدید، یک نظم جدید در دنیا در بندازن، اون وقت همچین شکست اینجا میتونه تبعات جدی داشته باشه. میخوام مقایسه بکنم با دولت آقای بایدن. نحوه خروج آمریکا از افغانستان باعث شد که بقیه ریاست جمهوری بایدن عملا دیگه، یعنی اون کمر که شکست دیگه نتونست بلند بشه، از اونجا به بعد تغییر کرد و نتونست خودش رو دوباره بازیابی بکنه. حالا خود مسائل مربوط به بایدن هم حتما دخیل بود، این هم میتونه یک نقطه تعیین کننده باشه. اگر با شکست مواجه بشه، اگر آمریکا تبعاتی داشته باشه، بقیه 3 سال ریاست جمهوری آقای ترامپ، حزب جمهوری خواه با خطرات جدی میتونه مواجه بشه، اعتبار آمریکا با خطر جدی میتونه مواجه بشه. همه اینها به این معنیه که اونها با یک پلن و قدرت احتمالاً بسیار زیادی وارد میشن و فکر میکنم که دست کم گرفتن این اراده هم کار خطاییه. خب جمهوری اسلامی الان رجازخوانی زیاد داره میکنه علیه آمریکا، ولی بالاخره حساب 2 تا 4 تا رو مطمئنم اون تصمیم گیرانه اصلی نظام بلدن. چه هست به نظرتون خانم پزشک که با این آرایش سنگین نظامی آمریکا همچنان جمهوری اسلامی داره این قمار رو میکنه؟ میدونم که ممکنه خیلی‌ها بگن به جنگ فرسایشی میخوان بکشونن، ممکنه آمریکا در شرایطی گیر بکنه که بالاخره تلفاتی بده، نیروهای منطقه‌ای متحدانش آسیب ببینن، اما بالاخره توان نظامی ایران و آمریکایی رو که هر کسی میدونه قابل مقایسه نیست. چرا چنین قماری رو به نظرتون تهران داره به جان میخره؟ ببینید، اون چیزی که جمهوری اسلامی، یعنی میشنوین در روایت هایی که از خودشون، چه سران سیاسی چه کسانی که بهشون نزدیک هستن میشنوین، اینه که در نهایت از حمله هوایی شما نمیتونین تغییر حاکمیت ایجاد بکنین. این جمهوری اسلامی حالا با یه تعداد زیادی تلفات، اصلا شما بگین زمین سوخته، تهش توی این زمین سوخته جمهوری اسلامی به عنوان اون حاکمیت باقی میمونه. کما اینکه مثلا در غزه حماس هنوز هست، کما اینکه در یمن حوثی ها هنوز هستن و این رو نمیگم به این دلیل که اونها محق هستن و شرایط این که خب ایران یک کشور با این وسعت متفاوت با نوار غزه یا با یمن، ولی این روی کرد اون چیزی هست که جمهوری اسلامی فکر میکنه، آدم‌هاش فکر میکنن و مسئله دیگه این هست که چاره دیگه ای ندارن، یعنی باید این ریسک رو به جون بخرن، چون اگر که راه اون برش اینه که خب برن پشت میز مذاکره تسلیم بشن و اون تسلیم یعنی اینکه در نهایت کلا قدرت رو بدن بره، ولی از این سمت احتمالش هست که ته یک برخورد نظامی اینها بمونن و کماکان بتونن سردمدار مملکت باشن. به همین دلیل خب وقتی شما راه دیگه ای ندارین همین راهو میرین دیگه. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن. اسوسییتد پرس میگه وزیر خارجه آمریکا هفته آینده به اسرائیل سفر میکنه تا نخست وزیر کشور رو از آخرین وضعیت مذاکرات واشنگتن با تهران
باخبر کنه. در همین حال وبسایت خبری واینت میگه مقامات دولت نتانیاهو به این جنبندی رسیدن که حتی در صورت خودداری از مشارکت مستقیم در حمله احتمالی آمریکا، جمهوری اسلامی شاید اسرائیل رو هدف قرار بده. بر مبنای این گزارش نتانیاهو به فرماندهی جبهه داخلی دستور داده تا نیروهاش رو در وضعیت آماده باش قرار بده و برای سناریوی جنگی آماده باشه. ساعتی پیش بنیامین نتانیاهو در جمع سربازان این کشور گفت اگر جمهوری اسلامی به اسرائیل حمله کنه، این کشور پاسخ سختی به آیت الله ها میده. עם בעלת בריתנו הגדולה ארצות הברית. ما در هماهنگی نزدیک با متحد بزرگ خود ایالات متحده عمل می‌کنیم. من به دوست عزیزم رئیس جمهور ترامپ اصول و مواضعی را که از نظر اسرائیل باید مذاکرات با ایران را هدایت کند به طور روشن بیان کردم. ما برای هر سناریویی آماده ایم و یک چیز قطعی است: اگر آیت الله ها اشتباه کنند و به ما حمله کنند، پاسخی را تجربه خواهند کرد که حتی نمی‌توانند تصور کنند. שהם אפילו לא יכולים להעלות בדעתם. توضیحات بیشتر درباره همکاری مقامات آمریکا و اسرائیل در قبال برخورد با جمهوری اسلامی از بابک اسحاقی، خبرنگار ما در اسرائیل. در اسرائیل همچنان امید زیادی به گفتگوها و مذاکراتی که در ژنو برگزار میشه نبستن و همچنان بر این باورند اسرائیلی ها که امکان حمله فوری و نزدیک ایالات متحده بسیار زیاد هستش و آمادگی ها را در این زمینه شروع کردن و آماده میکنن، چه از لحاظ امداد و بیمارستان ها و چه از لحاظ امنیتی. اما روزنامه معریف امروز میگوید که برخلاف روال عادی این بار اگر جنگی اتفاق بیفته، شهروندان پیش از اون از این مسئله آگاه نخواهند شد و این اختیار را به آمریکایی ها میده اسرائیل تا بتونن مسئله غافلگیری خودشون را حفظ کنن. اما در کنار اون در اسرائیل گفته میشه که همه آمادگی ها برقرار هستش و خیلی فوری مملکت میتونه وارد فاز اضطراری بشه. در کنار اون امروز بنیامین نتانیاهو در حالی که در یکی از پایگاه‌های ارتش اسرائیل با سربازان سخن میگفت، بدون اینکه اشاره‌ای به زمان و احتمال حمله ایالات متحده داشته باشه، بار دیگر به رژیم جمهوری اسلامی هشدار داد که اگر به اسرائیل حمله بکنن، واکنشی غیر قابل تصور اسرائیل نشون خواهد داد. در کنار او گفت که هم بنیامین نتانیاهو و هم کشور اسرائیل کاملا در کنار ایالات متحده و دونالد ترامپ هست و هماهنگی ها کاملا برقرار. او گفت که اصول و خط قرمزهای اسرائیل را پیش از این برای دونالد ترامپ روشن کرده. حاقی اسرائیل. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل، هم از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، خیلی هم میگن اگر رویارویی بین ایران و آمریکا صورت بگیره، خواسته یا ناخواسته پای اسرائیل هم به میان خواهد آمد. چقدر به نظرتون حضور اسرائیل مهم هست و کیفیت همکاری اونها؟ چون اون نفوذ اطلاعاتی رو که سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل در داخل ایران دارن، به واسطه اینکه خب جمهوری اسلامی تهدید بقایی است برای اسرائیل در مقایسه با ایالات متحده، شاید آمریکایی‌ها نداشته باشن. آیا فکر می‌کنید که همکاری اونها حتی اگر ایران به اسرائیل حمله نکنه اجتناب ناپذیر خواهد بود؟ سلام و شب بخیر به شما و بینندگان. ببینید، همکاری اطلاعاتی و هم نظامی و عملیاتی بین دو کشور اسرائیل و آمریکا بسیار در هم تنیده و دست به دست و متحد هست و اون توانایی هایی که اسرائیل داره ما در طول سالهای دیرینه میبینیم این موضوع رو، شاید از جنگ 6 روزه مثلا به بعد و جنگ یوم کیپور که باز آمریکا به اسرائیل خیلی کمک کرد و تا امروزه تقریبا میشه گفت اطلاعاتی نیست که بین این دو طرف رد و بدل نشه و اینو مطمئن باشید که به عنوان یک ابرقدرت آمریکا شاید حتی توانایی‌های بیشتری در خاک ایران داره و در مقابل جمهوری اسلامی داره و اونها هستن که گاهی وقتا اون اطلاعات رو با اسرائیل در میون میذارن. ما یک مسئله در سال 2007 میتونیم مثال بیاریم که اسرائیل در مورد وجود فردو اطلاعی نداشت و این آمریکایی ها بودن که اومدن و مسئله فردو رو مطرح کردن و اون موقع همه واقع شدن در واقع به این موضوع. برای همین آمریکا و اسرائیل همیشه تبادل نظر میکنن. گاهی وقتا حتی تفسیر اون
حقایق رو که به دست دو طرف رسیده مثلا در موردش بحث میکنن، شاید یک خبری هست که هر طرفی یک جور دیگه تفسیر میکنه، پس با هم میشینن و تبادل نظر میکنن. اختلافاتی هم حتی هست و این اختلافات اتفاقا خوبه، چون میتونن یک مرحله بالاتری از فهم و درک رو به وجود بیارن. پس در این مورد ممکنه اسرائیل به اونها چیزی بده، اونها عمل کنن، ممکنه اونها به اسرائیل چیزی بدن و اون کسی که برای اسرائیل فعالیت میکرده شاید برای آمریکا فعالیت بکنه. اینها مسائلی که واقعا مشترک هست. اگر این جنگ صورت بگیره ممکنه واقعا جنگ بقا باشه برای جمهوری اسلامی و خیلی ها از سناریوهای آخرالزمانی برای جمهوری اسلامی حرف میزنند. چقدر برای اسرائیل به نظرتون شرایط میتونه نگران کننده باشه اگر ایران یهو بخواد همه موشک‌های در دستش رو استفاده بکنه، گروه‌های نیابتیش هر آنچه که باقی مونده از اونها، حوثی‌ها، حزب الله رو به حد اکثر ممکن به میدان بیاره؟ چقدر برای اسرائیل میتونه سنگین باشه؟ ببینید، متاسفانه فاجعه 7 اکتبر اگر یک خوبی داشت اینکه اسرائیل رو به یه مرحله از فهم آورد که با این گروه‌ها، با این سر مار که در واقع جمهوری اسلامی هست و متاسفانه لونش در خاک عزیز ایران هست، با اینها نمیشه دیگه کنار اومد و الان در این 2 ماه اخیر مثلا اسرائیل در آماده باش کامل هست و در حین جنگ ژوئن، در حین جنگ 12 روز، اسرائیل به توانایی‌های جمهوری اسلامی و همینطور گروه‌های تروریستی واقف شد بیشتر و بیشتر و برای همین الان هم آماده باش هست، ولی نگرانی از بقای اسرائیل در این مورد نیست و همینطور میبینن که جمهوری اسلامی انقدر تهدید میکنه، انقدر فیلم‌های AI میسازه در مورد غرق کردن ناوهای هواپیمابر آمریکا یا مثلا مسائل دیگه که اصلا معلومه که اونها هستن که دارن میترسن و با استفاده از تبلیغات و کلمات میخوان اون خطر رو از خودشون دور کنن. و همینطور خبری که شما در کانالتون پخش کردین، اینها درست رفتن مثل حماس مثلا جلسهشون رو در بیمارستان‌های ایران برگزار میکنن. خب معلوم هست کی دستش بالاست و کی دستش پایینه و از توانایی‌های بیشتری برخوردار هست. همینطور از نظر اطلاعاتی اسرائیل دیگه اون اشتباه رو نمیکنه، چشماشو به روی این دشمن نمیبنده، مخصوصا که واقعا جمهوری اسلامی احساس خطر بقایی میکنه و نمیخواد کنار بیاد. پس هم از نظر حمله و هم از نظر دفاع در آماده باش هستن و اون چرا که لازم باشه در موقعش انجام میدن. اسرائیل این دفعه در خط اول نمیخواد باشه، چون در واقع عنان کار به دست ترامپ افتاده و اونه که میخواد از مردم ایران دفاع کنه، ولی اگر لازم باشه اونها همونجور که نتانیاهو گفت، دیگران گفتن، تا آخرین لحظه و تا حتی تضعیف رژیم، حتی به رسیدن به افتادنش، اسرائیل هیچ ابایی نخواهد داشت. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران از ایران و اسرائیل از تل‌آویو با ما. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش در نشست هیئت صلح در واشنگتن گفت بعد از نابودی توان هسته‌ای جمهوری اسلامی توسط ایالات متحده، ناگهان در خاورمیانه صلح برقرار شد، چون به گفته او تا پیش از اون یک ابر سیاه بر فراز خاورمیانه بود. دونالد ترامپ در این حال در این نشست گفته الان زمان اینه که ایران به روند صلح در منطقه بپیونده و جمهوری اسلامی نمیتونه تهدید ثبات منطقه رو ادامه بده. الان وقت اون رسیده که ایران به ما بپیونده تو این مسیری که کامل میشه با ما. اگه بیان به ما بپیوندن اگه خیلی خوبه، اگه به ما نپیوندن اونم عالی خواهد بود، فقط مسیرش فرق میکنه. اونها نمیتونن ادامه بدن به تهدید ثبات در کل منطقه. اونها بایستی توافق بکنن و اگه اتفاق نیفته ممکنه، میدونین که اگه اتفاق نیفته خب نیفتاده، اتفاقای بعدی خواهد افتاد اگه که اونها توافق نکنن. خبرنگارمون اردوان روزبه از مقابل استودیوی صلح در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، بیشتر به ما بگوین که چقدر نقش ایران چه بعد از حمله پیشین ایالات متحده در جنگ 12 روزه، چه رویارویی احتمالی بعدی پررنگ بود در این نشست صلح؟
خب باید اشاره بکنم به رغم اینکه به هر صورت آقای ترامپ این نشست رو با تعریف اینکه ما به دنبال جریان ساده‌ای هستیم و اونم اسمش صلح هستش، بار دیگه اشاره کرد جمهوری اسلامی به نوعی باید به چیزی مثل پیمان ابراهیم بپیونده و اگر نخواد هم بپیونده در واقع به نظر میرسه که اجباری برش وارد خواهد شد که چنین کاری رو انجام بده، چرا که صلح در منطقه یک ارزش افزوده استش که آقای ترامپ امروز در همین جا تاکید کرد که به دنبال اون هستش. در خاورمیانه جدید به هر حال تعریفی که داره میکنه ترامپ همینه، جمهوری اسلامی اجازه ایجاد کردن ناامنی نداره. اون در صحبت‌های خودش در همین نشست دوباره اشاره کرد به عملیاتی که ایالات متحده آمریکا کرده بود، حمله هواپیمای B-2 آمریکایی به مراکز هسته‌ای جمهوری اسلامی، و تاکید کرد که چنین حملاتی در واقع کشورهای عرب منطقه رو تضمین کرده امنیتشون رو و باز هم صحه گذاشت که به این کار درسته. به نوعی من میتونم بگم با توجه به افزایش سطح حضور نظامی آمریکا در منطقه، افزایش تعداد هواپیماها از جمله همین گروه آخر که 50 هواپیما بوده و اضافه شدن ناوگروه دوم جرالد فورد، در واقع نشون دهنده این است که ترامپ با صراحت داره جمهوری اسلامی رو به این دعوت میکنه که در میز مذاکره به یک نتیجه برسه. اون در همین نشست بار دیگه اشاره کرد مذاکرات خوبی بین دو طرف وجود داره، اما اگر جمهوری اسلامی به یک توافق معنادار نرسه اتفاقات بدی پیش خواهد آمد. ترامپ در جای دیگه هم تاکید کرده که سلاح هسته‌ای چیزی است که خط قرمز اون هستش و جمهوری اسلامی اجازه نداره و نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. در جای دیگری همچنین اشاره کرده با بودن جمهوری اسلامی هسته‌ای، ایران هسته‌ای، صلح در خاور میانه هیچ وقت شکل نخواهد گرفت و این نکته مهمی هستش که ترامپ در این نشست بهش اشاره کرد. همچنین مواضع دیگری که ترامپ اشاره کرده با مجموعه نیروهای حاضر در منطقه تاکید کرده که جمهوری اسلامی این فرصت پایانی رو نباید از دست بده. من باید به این موضوع اشاره بکنم که به هر حال صحبت‌های آقای ترامپ تا این لحظه آن چیزی که هست اینه که ترامپ تا آخرین لحظه تمایل داره شانس رو در مذاکره از دست نده. جروسالم اینسایدر در یک مقاله امروز همزمان با برگزاری صلح غزه تاکید کرده که به نظر میرسه راهی جز این مسیر جنگ وجود نداره، چرا که جمهوری اسلامی حاضر به پذیرش هیچ نوع پیش شرطی نیست. اونها همچنین تاکید کردن، همونجوری که امروز وال استریت ژورنال هم در کنار همین نشست اشاره میکنه که همه امکانات ایالات متحده آمریکا برای جنگ روی میز هستش، اما به نظر میرسه در مجموع نگاه‌ها بر این که ترامپ تمام تلاشش رو داره میکنه که به شکلی کم هزینه تر از آغاز یک جنگ تمام عیار علیه جمهوری اسلامی بخواد با هزینه کمتر مسائل بر سر میز مذاکره حل بکنه. ما به خاطر داریم که آقای ونس پس از مذاکره روز سه‌شنبه هم تاکید کرده که جمهوری اسلامی هنوز نتونست اون خط قرمزهای آمریکا و اون نکته‌ها رو رد بکنه، یعنی در واقع به یک توافقی برسه و اونها رو حل کنه برای جامعه جهانی. حالا با نشست امروز و تاکید دوباره ترامپ که اگر جمهوری اسلامی درست عمل نکنه در میز مذاکره، باید ظرف 10 روز آینده تکلیفش روشن بشه و باید به یک نتیجه نهایی برسه. ترامپ مثل همیشه روشن صحبت نکرده که بعد از 10 روز چه اتفاقی میفته، اما با اشاره به صحبتاش به نظر میرسه که منظورش هستش که ممکنه امریکا دست به روش دیگری برای حل و فصل خاورمیانه آرام و در صلح بزنه. ممنونم از تو. اردوان روزبه از مقابل انستیتوی صلح در واشنگتن دی سی. شورای اتحادیه اروپا به صورت رسمی سپاه پاسداران را در فهرست سازمان‌های تروریستی این اتحادیه قرار داده. این تصمیم بعد از توافق سیاسی وزرای خارجه در نشست ماه پیش این اتحادیه گرفته شد. بنابراین قطعنامه سپاه مشمول تحریم‌های ضد تروریسم از جمله مسدود شدن روابط اقتصادی و دارایی‌هاش در کشورهای عضو میشه. جزئیات بیشتر در گزارش نیلوفر پور ابراهیم. به دنبال تصمیم شورای وزیران اتحادیه اروپا حدوداً 20 روز پیش که تصمیم گرفتند سپاه رو در لیست گروه‌های تروریستی اتحادیه اروپا قرار بدن، حالا شورای اروپا رسما سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو در لیست گروه‌های تروریستی خودش قرار داد. لیستی که حالا سپاه در اون در کنار داعش، القاعده، حماس و گروه جهاد اسلامی فلسطین قرار میگیره. به
این معنی که اموال و دارایی‌های سپاه یا گروه‌های مرتبط باهاش در اتحادیه اروپا مسدود میشه. همینطور هر گونه روابط مالی با این گروه ممنوع خواهد بود. حالا از این به بعد اتحادیه اروپا میتونه تحریم‌های ضد تروریستی رو علیه کسانی که عضو این گروه هستند هم اعمال بکنه ذیل همین فهرست. به این ترتیب اتحادیه اروپا میگه حالا لیست گروه‌های تروریستی این اتحادیه شامل 13 فرد و 23 نهاد شده. میدونیم که اتحادیه اروپا مدت‌ها برای قرار دادن نام سپاه در فهرست گروه‌های تروریستیش خودداری میکرد یا این اقدام رو انجام نمیداد تا در نهایت بعد از کشتار خونین دیماه پذیرفت تا سپاه رو در لیست گروه‌های تروریستی خودش قرار بده تا به این طریق بگه جنایت‌های جمهوری اسلامی بدون پاسخ نمیمونه. این روزها در ایران مراسم 40 معترضان کشته شده با حضور شمار زیادی از مردم برگزار میشه و در بسیاری از این مراسم حاضرین با وجود فضای امنیتی سنگین علیه علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی شعارهای تند سر میدن. در این حال بسیاری از این مراسم به دور از فضای غمزده معمول برگزار میشه. نیورآباد ممسنی هم در مراسم 40 بهنام ایزدی و محمد احمدی شاهد فضای مشابهی بود. و تصاویری ببینیم از بوشهر و مراسم 40 رضا تبرک در این شهر که حاضران علیه خامنه‌ای و در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی شعار دادند. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، شگفت‌آوره نه از دو منظر، همین که بعد از اون کشتار بی سابقه چنین شجاعتی به خرج میدن که در مراسم دفن عزیزانشون شعارهای سیاسی علیه حکومت یا در مواردی در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی سر بدن، و دو اینکه اون عزاداری سنتی رو نمیبینیم، در بسیاری موارد کف میزنن، میرقصن، فضای شادی رو میبینیم که یک تناقض بسیار عجیب و جالب و خیره کننده است واقعا. بله آقای فرزاد، کاملا درست میگید. این دو نکته به خوبی مشهود هست، دیده میشه. منتها فراموش نکنید که در جنگ تمام عیار جمهوری اسلامی با مردم ایران در نزدیک به نیم قرن گذشته، نه فقط زندگان، نه فقط مبارزان و معترضان، بلکه جانباختگان و مزار اونها یکی از عرصه‌های اصلی نبرد بوده. شما اگر نگاه بکنید از همون آغاز استقرار جمهوری اسلامی از دهه 60 تا امروز، ما همواره با این موضوع مواجه بودیم، یعنی گورهای بینام و نشان، گورهای دست جمعی، جلوگیری از ممانعت از برگزاری مراسم خاکسپاری یا یادبود کشته شدگان به دست این حکومت، حتی در امان نماندن سنگ مزارها، شکسته شدن اونها، همواره نشون داده که مسئله
جانباختگان یکی و مزار اونها و مراسم مرتبط با اونها از عرصه های نبرد جمهوری اسلامی با مردم بوده و این در بسیاری از گزارش های مرتبط در مورد نقض حقوق بشر به صراحت مورد تاکید قرار گرفته، یعنی جلوگیری از حق سوگواری یا حق دسترسی به پیکر جانباختگان و برگزاری مراسم متناسب با شأن اونها و کرامت انسانی در واقع شهروندان. اما این بار با توجه به اینکه در این کشتار فجیعی که در تاریخ ایران بی سابقه بوده عملاً، یعنی آنچه که در روزهای 18 و 19 دی ماه اتفاق افتاد، با توجه به گستردگی شمار جانباختگان طبیعتاً میبینیم که در مراسم بزرگداشت نامونها، چه در زمان خاکسپاری و چه در مراسم 40م، این مراسم عملاً به تداوم همون اعتراضات تبدیل میشه. نکته مهمتر هم همونطور که شما اشاره کردید در واقع تغییر ماهیتی است که ما این رو در بطن جامعه میبینیم، در عمیق‌ترین لایه‌های جامعه، در نقاط مختلف کشور میبینیم که اون شیوه های مذهبی رایج که در این سالها به ویژه بسیار رنگ و بوی حکومتی گرفته بود کنار زده میشه. اگر خاطرتون باشه زمانی زنده یاد مجیدرضا رهنورد در تلویزیون جمهوری اسلامی قبل از اعدام خودش صحبت از این کرد که برای او قرآن خوانده نشود و بر سر مزارش شادی کنند. میبینیم این به یک رویه و فرایند فراگیر در جامعه ایران بدل شده که نشان دهنده تغییر نظام ارزشی در ایران هست، یعنی اون ارزش‌های مذهبی کاملا کنار زده شده، همسو و در واقع تایید کننده و یا حتی ایجاد کننده رفتارهای سرکوبگرانه و وحشیانه حکومت قلمداد شده و در مقابل مردم به تعبیری که حافظ میگه در واقع زیر شمشیر غمش رقص کنان باید رفت، این سوگواری رو با این شکل برگزاری به عرصه‌ای برای تداوم اعتراضها علیه جمهوری اسلامی بدل کردن. آقای برزگر لطفاً بمونید با ما، میخوام دوباره تیکه دیگری از این مراسم رو نشون بدم. این بار تصاویری داریم از گیلان غرب در مراسم 40م علی عباسی و همینطور عرفان آزرده در شهر بابل. آقای برزگر، میدونم که الان همه نگاه‌ها یا بخش قابل توجه از نگاه‌ها متوجه مداخله احتمالی خارجی است و جنگ ایالات متحده با جمهوری اسلامی، ولی همین جمعیت‌هایی هم که داریم در شهرهای مختلف می‌بینیم، خود اینها هم آتش زیر خاکستر، اینطور نیست؟ یعنی به نظر نمیرسه، حتی برخلاف خیلی تصوراتی که اون اوایل بود که بعد از این کشتار دیگر کسی جرأت نخواهد کرد در مقابل حکومت بایسته، با فرض اینکه حتی مداخله نظامی صورت نگیره، این بحرانی نیستش که به نظر جمهوری اسلامی بتونه به این راحتی ها پشت سر بذاره؟ تردیدی نیست که ببینید یک خودآگاهی در اینجا وجود داره، یعنی اون تلقی که در گذشته وجود داشت از جانباختگان عمدتاً به عنوان قربانیان یاد میشد. انگار کسانی بودند که بدون آگاهی، بدون اراده و بدون خواست تغییر در تقابل با این حکومت در واقع ستمگر قرار گرفته بودند و جان خودشون رو از دست دادن. این نگاه کاملا تغییر کرده. امروز بازماندگان جانباختگان آگاه هستند و افتخار میکنند. از جانباختگان به عنوان قهرمانان یاد میشه که برای تغییر این وضعیت، برای نجات ایران، برای نجات ایرانیان از این وضعیت در واقع پا به میدان گذاشتند و جان خودشون رو فدای میهن کردند، فدای ارزش‌های خودشون کردند.
این در واقع به شعارها، این مراسمی که برگزار میشه چیزی حتی به مراتب فراتر از آتش زیر خاکستر هست. با وجود اینکه این مردم شدیدترین و سیاهترین و گسترده ترین نوع جنایت در تاریخ ایران رو در کمتر از 2 ماه گذشته در 18 و 19 دی ماه و در واقع تجربه کردن، میبینیم که این میزان از توحش و خشونت نه تنها اراده مردم رو برای تغییر بنیادین این وضعیت در واقع متزلزل نکرده، بلکه اونها رو بیش از هر زمان دیگری مصمم کرده، عزمشون رو جذب کردن برای اینکه نه تنها از این دیکتاتوری مذهبی خودشون رو خلاص بکنن، بلکه اساساً نگاهشون به زندگی، نگاهشون به جهان رو تغییر بدن، نظام ارزشی خودشون رو تغییر بدن. آن چیزی که مؤلفه های جمهوری اسلامی بوده در طول قرون در واقع جمع شده و امروز ما چکیده و اساره اون رو در این فرهنگ ولایی شیعی این شکلی که در واقع مستقر شده، میبینیم که جامعه داره اینها رو به تمامی پس میزنه و در این حال ارزش‌های نوین خودش رو فریاد میکشه. اینها همه نشون میده که فارغ از این که چه در عرصه دیپلماتیک چه اتفاقی بیفته یا در یک فاصله 1-2 ماهه جنگی صورت بگیره یا نگیره، جمهوری اسلامی نمیتونه از فاجعه بزرگی که انجام داده، از اون قتل عام بی سابقه ای که در تاریخ ایران در قبال مردم غیر مسلح که برای بیان خواسته های خودشون به مسالمت آمیزترین شکل ممکن از حق خودشون استفاده کرده بودند، به خیابانی که متعلق به خودشون اومده بودند و حرفشون رو فریاد زده بودند، نمیتونه از در واقع چنین جنایتی معصوم بمونه از مجازات و عقوبت اون در واقع خودش رو رها بکنه. این مراسم نشون میده که برای مردم چیزی تمام نشده، جانباختگان در یاد و ذهن اونها زنده هستند و اتفاقا موتور محرکی هستند برای اینکه عاملان و آمران این جنایت رو مجازات بکنند و اون رو به یک بخش از وجدان جمعی ما ایرانیان تبدیل بکنند، برای اینکه اجازه ندن که در آینده چنین فجایع و جنایت‌هایی مجددا تکرار بشه. آقای برزگی، من نمیخوام اینو به کل ایرانیان تعمیم بدم، ولی روشن مشخصه از تصاویری که از ایران داره به بیرون مخابره میشه که بخشی از جامعه در خشم از حکومت اسلامی و این خشم به خود باورهای اسلامی هم به نظر تعمیم داده شده. ما شاید چند بار دیگه هم در فرصتهای دیگر گفتم بجز طالبان و واتیکان واقعا حکومت تئوکراتیک دیگری مثل جمهوری اسلامی الان در جهان نداریم. اگر واقعا جمهوری اسلامی ساقط بشه چه عواقبی به نظر شما خواهد داشت این نزدیک نیم قرن حکومت دینی بر یک ملتی به بزرگی ملت ایران؟ ببینید واقعا این مسئله فقط آقای فرزاد فقط خشم نیست، به نظر من آگاهی وجود داره. ما جلوه های دیگری از این تقابل رو در جریان انقلاب زن زندگی آزادی هم شاهد بودیم که اون نظام ارزشی حاکم که در واقع مؤلفه ها و اون بنپایه های شکلگیری جمهوری اسلامی و نگاهی که این نوع حکومت رو ترویج میکنه یا خواستار بقای اون هست رو انکار میکنه. این هم در واقع عمری به مراتب بیش از 50 سال جمهوری اسلامی داره. در قرنهای گذشته ما شاهد حضور آخوندها و اون نوع نگاه در واقع عرصه قدرت بودیم، اگرچه بعد از انقلاب مشروطیت دست اینها از بسیاری از حوزه‌های زندگی عمومی و اجتماعی و سیاسی قطع شد، مثل نقششون در قضاوت، در آموزش و پرورش، در نظم دادن به زندگی و معاملات افراد و بسیاری از حوزه‌ها نهال‌های مدرن اومدن جایگزین شدن. اما شوربختانه بعد از انقلاب 57 در واقع ضد حمله‌ای که روحانیون شیعه زدن باعث شد که تمامی این عرصه‌های عمومی بار دیگه در اختیار اونها قرار بگیره و این یک واکنش عظیمی رو ایجاد کرده. به همین دلیل هست که عرض کردم که در واقع فرا رفتن و سرنگون کردن جمهوری اسلامی چیزی به مراتب فراتر از سرنگون کردن یک نظام سیاسی است. آنچه که اتفاق خواهد افتاد در آینده ایران بازنگری در روابط مردم با آیین‌ها و باورهاست و رسیدن به یک تلقی جدید که زمین ساز و مستلزم در واقع زندگی در عصر مدرن و جدید خواهد بود.
ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب هم بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. این توضیح رو هم بدم که با چند ساعت تأخیر با صدای انگلیسی، عبری و عربی هم این برنامه قابل دسترسی است اگر دوستانی دارید که به فارسی صحبت نمی‌کنه. ممنونم از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.